پدر، میدونی چقدر دوستت میدارم و بسیار هستن نفرانی که آرزو دارن که همین سخن رو بگویم. قدر تو اگر ندانم ای پدر، برده نانت مرا کورم کند. آتشک آید زند چشم مرا، گر نسوزم زنده بر گورم کند. حرفی ناجا گر بگویم از خطا، پس خدا بگذار رنجورم کند. گر به سویت یک نظر سازم به قهر، مان از این دنیا مرا دورم کند. پیش پیشت با غرور مانم قدم، روزی خوش ندیده پرشورم کند. گر ندانم قدر مهنت های تو، گر ندانم قدر مهنت های تو، پس خدا یک عمر مهجورم کند. گر نبوسم دامنت را هر پگاه، دیدم پر اشک بی نورم کند. تا نباشم من از سای دست تو، پس خدا بگذار در گورم کند. دوی میگفت روز پدر و پسر نشسته بودن، دستان پدر کتفان پسر بود گذاشت. پرسال می شود که بچم منظور استم یا تو؟ پسر میگد منظور استم. پدر حیران می شود، باز می پرسد بچه جانم منظور استم یا تو؟ پسر میگد منظور استم. پدر را قهر میگیرد، دستان خود را از کتفان پسر میگیرد و میگوید منظور استم یا تو؟ پسر تبسم کنان میگد شما زور استید پدر. تا آن دمی که دست شما کتف من بود من زور بودم، چون دست خود را گرفتید من به شما هیچ هستم پدر. پدران خود را احتیاط کنید، زیرا پگاه شما هم پدر میشوید. همون فرزندی که دوستش می‌دارید عذاب میکشید، از پس از کار میکنید، تمامی شیرینی میارید و دیگر چند قدر محبت دارید. هر معامله را کردی همون را انتظار شو. خداحافظ.